Bonjour, je m'appelle Apité, j'espère que vous allez super bien. Aujourd'hui, c'est la 5e journée en fait de nos questions et réponses. On arrive à la question 41. خب میرسیم به سوال 41. فرض کنید که رفتید شما توی یک مغازه و الان میخواین پول چیزایی رو که خریدید در واقع پرداخت کنید. Supposons que vous êtes allé dans un magasin et vous voulez payer. Alors, quel type de question en fait pourrez-vous demander sur les modalités, les conditions de paiement. چه جور سوالا رو شما میتونید بپرسید در مورد شرایط پرداخت، les modalités یا les conditions de paiement. یکی از سوالایی که میتونید بپرسید اینه. Voilà l'une des questions que vous pouvez poser. Puis-je payer par carte de crédit یا puis-je payer par carte bancaire. آیا من میتونم با کارت اعتباری پرداخت کنم یا با کارت بانکی کارت بانکر پرداخت کنم؟ خب این پیش دقت کنید وقتی که فعل پووار برای اول شخص مفرد یعنی برای من میاد اول جمله تبدیل به پیش میشه. نمیتونید بگید پوژ نریم فرانسه. پیش تبدیل به پیش میشه. پیش پیه پر میگیم پیه پر کارت دو کردی کارت بانکر etc. خب اون فروشنده ممکنه در واقع جوابش مساعد باشه. certainement مسلما البته bien entendu, oui, certainement, absolument. جواب زیاد میتونه بده. Certainement, مسلما البته. Nous acceptons toutes les cartes principales. Nous acceptons toutes les cartes principales یعنی که ما همه کارت های اصلی رو در واقع میپذیریم، قبول میکنیم. Par exemple, Mastercard, PayPal, etc. شماره 42. Avez-vous un animal domestique? آیا شما یک حیوان خانگی دارید؟ پت به زبان انگلیسی توی فرانسه میشه انیمال دومستیک. دومستیک اصلا یک صفتیه به معنی داخلی در برابر اترانژه. دومستیک داخلی، اما معنی رام هم میده، یعنی نقطه مقابل صفت سوواژ که معنی وحشی هست. دومستیک یعنی رام، حیوان رام شده. حتی ما یک فعلی داریم دومستیکه در واقع به معنی رام کردن. دومستیکه un cheval sauvage مثلا یک اسب وحشی رو شما رام میکنید. دومستیکه انیمال دومستیک. انیمال دو کمپانی هم گاهم میگن دیگه. انیمال دو کمپانی یعنی که حیوانی که همراه شما هستش. اگه جوابتون مثبت هست si votre réponse est affirmative et positive, oui j'ai un chien, un chat ou un serpent apprivoisé. و اگه جوابتون مثبت بشه مثلا میتونید بگید که معمولا حیوانایی که تو خونه ما نگه می‌داریم normalement les animaux que nous gardons chez nous peuvent être un chien, un chat etc. معمولا حیوانایی که خیلی عادی و در واقع habituel هستن مثل سگ یا گربه. Oui j'ai un chien. آره من یه سگ دارم. Oui j'ai un chat. آره من یه گربه دارم. Oui j'ai un serpent approprié. Il y a certains animaux qui sont très exotiques, qui sont très bizarres. یه سری حیوانات خیلی اگزوتیکن، خیلی عجیب و غریبن. مثل این مارهایی که در واقع مثل مار پیلتون و نمیدونم مارهای خیلی بزرگ که معمولا تربیت شده هم هستن یا رام شدن، ما صفت اپریوازه هم داریم. اپریوازه باز از یه فعل به نام اپریوازه میاد خودش تو گروه اول، باز به معنی هم دومستیک رام کردن. ان سرپان اپریوازه یعنی یک ماری که تربیت شده هستش. شماره 43. Voulez-vous me rejoindre pour le café? فرض کنید که شما توی یک رستوران هستید یا توی یک کافه هستید، دارید قهوه میخورید. Supposez que یا supposons que vous êtes dans un café, à l'intérieur d'un café, vous êtes en train de boire du café. دارید قهوه مینوشید. یکی از دوستاتون رو میبینید، voyez l'un de vos amis، میخواید دعوتش بکنید که به شما ملحق بشه. میتونید این سوال بپرسید. Voulez-vous me rejoindre pour le café? Me rejoindre. rejoindre quelqu'un یعنی که به کسی ملحق شدن. Voulez-vous me rejoindre یعنی به من ملحق بشی pour le café برای خوردن یا نوشیدن قهوه. Oui avec plaisir. اگر قبول کنه دعوت شما را s'il accepte votre invitation il dit oui avec plaisir بعد با کمال میل. اگر نخواد قبول کنه no merci je ne dérange pas. نه ممنون مزاحمتون نمیشم. بعد فعل déranger معنی مزاحم شدن هست. je ne vous dérange pas je ne vous dérange pas یعنی که مزاحمتون نمیشم. شماره 44. ça vous dit de déjeuner ensemble un de ces jours. ça vous dit de وقتی که شما بخواید پیشنهاد بدید به یه نفر که یک کار رو انجام بده یا یک کار رو با هم انجام بدید، در واقع یه جور پیشنهاد، یه جور دعوت دیگه. خب میتونید از عبارت ça vous dit de
دو و بعد از دو هم که باید فعل بیاره به صورت مصدری. Ça vous dit de déjeuner ensemble یعنی نظرت چیه؟ چی میگه اگه بریم با هم نهار بخوریم؟ Ça vous dit de déjeuner ensemble یعنی با هم دیگه بریم نهاری بخوریم. Un de ces jours یکی از این روزها. میگیم یکی از این روزها، یکی از این روزها میگیم un de ces jours. Un de ces jours. پس چی شد؟ Ça vous dit de déjeuner ensemble un de ces jours. یا ça vous dit d'aller au cinéma ce soir. مثلا امشب بریم سینما. یا موافق هستی؟ نظرت چیه؟ Oui, pourquoi pas. یکی از جوابهایی که پیشنهاد میتونید بدید بله، چرا که نه. این چرا که نه سوال نیست، در واقع یک جواب مثبت هستش دیگه. Ce n'est pas une question, c'est une réponse positive à des invitations que vous faites. خب oui pourquoi pas بله چرا که نه. اگرم جوابش منفی هست جوابهای زیادی واقعا میشه داد. یکیش این میتونه باشه non ça sera difficile یا ça sera difficile. نه سخته یا سخت میشه. non ça sera difficile parce que je suis tellement occupé. Je suis tellement occupé. Je suis occupé یعنی من مشغولم. I'm busy به قول انگلیسی ها. Je suis tellement یه جایی به جای beaucoup je suis beaucoup یا je suis très occupé. Je suis beaucoup occupé میتونید بگید که je suis tellement occupé. tellement یعنی خیلی در واقع کار دارم، خیلی سرم شلوغه. پس non ça sera difficile parce que je suis tellement occupé. خیلی سرم شلوغه چون که خیلی کار دارم. شماره 45 Ça fait longtemps que tu attends. فرض کنید که با یکی از دوستاتون شما قرار ملاقات گذاشتید. Supposons que vous avez en fait un rendez-vous avec votre ami. خب شما به قرارتون دیر میرسید. Vous êtes arrivé en retard à votre rendez-vous. دوستتون اونجاست. Votre ami est déjà au rendez-vous. یعنی قبلا اومده توی اون راندوو. ازش میپرسین که ça fait longtemps que tu attends. خیلی وقته که منتظری. Ça fait longtemps que خیلی وقته که tu attends منتظری. Non, je viens d'arriver. اگه دوست شما هم تازه رسیده باشه non, je viens d'arriver. نه همین الان من رسیدم. Je viens d'arriver. یا اگر مثلا دیر رسیده مثلا میتونه بگه oui, ça fait 10 minutes que je t'attends ici. Ça fait 10 minutes que. Ça fait 10 minutes que یعنی 10 دقیقه هستش که que je t'attends. Que je t'attends. Que je t'attends فرانسوی‌ها رو تلفظ نمی‌کنن تو محاوره بیشتر. Que je t'attends. Ça fait 10 minutes que je t'attends. یعنی که من منتظر تو هم ایسی. پس 10 دقیقه است که من اینجا منتظر تو هستم. این از سوال 45. Bon, question 46. سوال شماره 46. Votre bureau est-il proche de chez vous? Votre bureau. bureau این دفتر کار، محل کار، اداره، شرکت، همه اینا معنی میده. آیا محل کار شما نزدیک خونتونه؟ proche de chez vous. آیا نزدیک خونه شماست؟ اگه خیلی نزدیک باشه مثلا میتونید بگید oui, c'est 10 minutes à pied. C'est 10 minutes à pied. 10 دقیقه است پای پیاده. یعنی پیاده بخوای بری اونجا 10 دقیقه است. C'est 10 minutes en voiture هم میتونید بگید. مثلا بگیم که آره 10 دقیقه به ماشینه. En métro, en bus, etc. C'est 10 minutes à pied. پای پیاده 10 دقیقه است. یا اصطلاحی که خیلی مصطلح‌تر خود فرانسوی میگن oui, c'est tout près. C'est tout près. یعنی نزدیکه. کاملا نزدیک. C'est tout près. شماره 47. Pardon, pour aller à la station de police. Lorsque vous voulez à la station de police, l'une des questions que vous pouvez poser en fait c'est ça. یکی از سوالی که میتونید بپرسیم pour aller à یعنی در واقع سوال کاملش چی بوده؟ Pourriez-vous dire یا pourriez-vous me dire comment je peux aller à la station de police. حالا یک جمله رو خیلی خلاصه بکنید و خودشون هم خیلی این شکلی میپرسن. Pour aller à la station de police ولی لحنتون باید سوالی باشه. Votre intonation doit être interrogative. خب مثلا ممکنه بگن که prenez la deuxième rue à droite ou à gauche. Prenez از فعل prendre معانی خیلی زیاد داره. یعنی رفتن اینجا. Prenez la deuxième rue یعنی خیابون دوم رو بگیرید و برید. منظورش اینه یا از خیابون دوم برید. Prenez la deuxième rue à droite که سمت راسته یا à gauche سمت چپ. Prenez la deuxième rue à droite یا مثلا c'est juste un pâté de maison de distance. C'est juste un pâté de maison de distance. پته که معنی خمیر هستش توی آشپزی. اما پته دوزون یعنی بلوک‌های ساختمانی، بلوک شماره 1 بلوک 2 که مجتمعی در واقع چیز هست، ساختمانی هست، مسکونیت، les ensembles résidentiels البته اصطلاح رسمیش اینه. ولی اصطلاح خودمونیش پته دو مزون یعنی یه بلوک ساختمون. C'est juste
un pâté de maison de distance یعنی فقط یه بلوک فاصله داره از اینجا، فقط یه بلوک ساختمون میگه un pâté de maison یعنی انگار که چند تا خونه هستن که با خمیر اینا رو به هم چسبوندن، یعنی اینجوری میگن که حفظ بکنید. c'est juste به جای c'est seulement c'est juste un pâté de maison de distance یعنی فاصلهش فقط یه بلوکه. شماره 48 quelle est la meilleure façon d'aller au musée quelle est la meilleure façon d'aller au musée فکر کنید که در واقع توی آزمون هم دارید میخواید شرکت بکنید و میگن در مورد موزه سوال کنید. مثلا میتونید سوال بپرسید quelle est la meilleure façon d'aller au musée بهترین روش، بهترین راه برای رفتن به موزه چی هستش؟ مثلا traverser le pont از روی پل رد بشید. traverser فرقش با passer اینه که passer یعنی رد شدن، اما traverser یعنی از عرض چیزی. passer la rue passer le pont passer le boulevard passer un parc یعنی از وسط یک پارک رد شدن. در حال از روی پل رد بشید traverser le pont tourner à droite یا tourner à gauche بپیچید به راست یا به چپ. aller tout droit jusqu'au fond aller tout droit یعنی مستقیم برید، مستقیم برید jusqu'au fond تا انتها، تا آخر این خیابون رو، بولوار رو یا هر چی که هست تا آخر مستقیم برید. پس مستقیم برید تا انتها. aller tout droit jusqu'au fond. il est en face de vous منظور موزه. il est en face de vous موزه روبروتونه، جلوی چشتونه. il est en face de vous. دقت کنید موزه آخرش یه او داره، اینو بعضی فکر میکنن که موزه مؤنثه، موزه کلمه مذکریه. شماره 49 pardon y a-t-il une banque près d'ici فکر کنید توی خیابون میخوایم اینه که اینجا بانک هست. y-a-t-il یعنی ایلیا رو میخوایم انورسیون کنیم، بخوایم سوال رو رسمیش میکنیم میگیم y-a-t-il دیگه. y-a-t-il une banque près d'ici نزدیک اینجا یک بانک هستش. خب مثلا ممکنه میگه oui il y a une banque à proximité. آره این نزدیکی ها میخوایم بگیم این نزدیکی ها میگیم à proximité. proximité یعنی قرابت، نزدیکی. à proximité یعنی نزدیکی ها. آره این نزدیکی ها یه دونه بانک هست. oui il y a une banque à proximité. یا مثلا اگر نمیدونید je suis désolé je ne suis pas du quartier. je suis désolé معذرت میخوام یا متاسفم. je ne suis pas du quartier یعنی من بچه این محله نیستم، بچه اینجا نیستم، اینجا رو نمیشناسم. je ne suis pas du quartier. و سوال 50 à quelle fréquence prenez-vous le bus à quelle fréquence در واقع تعداد دفعاتی که شما یک کاری رو انجام میدید. خب à quelle fréquence به جای combien de fois گاهی میتونیم بپرسیم à quelle fréquence یعنی هر چند وقت یه بار شما سوار اتوبوس میشید. à quelle fréquence prenez-vous le bus de temps en temps جواب مختصری که میتونید بدید de temps en temps یا de temps à autre اینجوری هم میتونید بگید. parfois مثلا quelquefois جوابهای زیاد میشه داد. de temps en temps یعنی هر از گاهی. خب اینم از روز پنجم. فقط سعی کنید که در واقع خیلی تکرار بکنید این سوالاتی که داده میشه و جوابهایی که داده میشه و اگر جوابهایی که خودتون هم دارید خوشحال میشم که توی کامنت هاتون بگذارید برای من، برای اینکه بررسی کنیم. خدا نگهدار.